بی خیالش شو. پس تو فکر میکنی که گیتی راست میگه، مگه نه؟ اون وقت اون پسر خالت که مثل داداشته؟ اون پسر خاله مثل داداشم کاری با من کرده که اگه به شما بگم. چی کار کرده؟ بی خیال مادر. بهادر، حرفتو نصفه رها نکن. بگو موضوع چیه؟ اون پسرایی که بهم حمله کرده بودن، اونا رو همین آقا جمشید فرستاده بود. جمشید اون آدم ها رو فرستاده بود؟ بله. من باور نمی کنم. تو چرا حرف پسرتو باور نمی کنی؟ آخه جمشید چرا همچین کاری بکنه؟ چرا نمیتونه همچین کاری بکنه؟ اون اول به گیتی بی احترامی کرد، بعد با من دعوا کرد، بعدش هم واسه انتقام از من هر کاری که میتونه میکنه. مادر، گیتی برای تو فقط زنت اهمیت داره و بس. خوشحالی خواهرت هیچ ارزشی نداره. خواهرم دنبال جاییه که خوشحال باشه، مگه نه؟ مطمئن باشید وقتی باهاش ازدواج کنه قطعاً پشیمون میشه. از اینجا گم شو. میخوام چای درست کنم. میری یا اینا بزنم تو سرت؟ ببینین کی با من اومده؟ گیتی، تو خوشحالی نه؟ تو چی فکر میکنی؟ نمیدونم. وقتی نمیتونی حدس بزنی پس این سالو بیخیال شو. بهادر، داداش بهادر چطوره؟ خوبه. تو نمیخوای حال کسی رو ازم بپرسی؟ آدم حال عزیزاشو میپرسه مگه نه؟ اونجا هیچ کی عزیز من نیست. من برای همشون مردم. همشون منو فراموش کردن. هیچ کس تو رو فراموش نکرده. همه به یادتن. زنمو، عمو جون، بابام، مامان، نوفل، عمه فردوس، همه به یاد تو هستن. داری برای دلخوشی میگی نه؟ ببین، حتی کلماتت با حالت صورتت همخونی نداره. من راست میگم. زنمو خیلی غمگین شده. عمو جون با زبانش هیچی نمیگه، اما ناراحتیش از ظاهرش قشنگ معلومه. بابا الان حالش خوبه؟ مریضیش چطوره؟ خوبه، همیشه خونه است. من خبر نمره اول شدن تو بهش گفتم. همین که حرفمو شنید اون چشمای غمگینش از خوشحالی برق زد.
بعدها مدتها به اسم توی روزنامه نگاه میکرد. داداش عادل از آمریکا میاد تو رو ببره؟ آره. و تو هم مراسم عقدم میای. چی؟ و داداش بهادرم باهات میاد. من هیچ وقت به اون خونه بر نمیگردم. یعنی نمیخوای تو خوشحالیم شریک بشی؟ لطفاً نیلم به من اصرار نکن. من وقتی از اون خونه بیرون اومدم قسم خوردم که دیگه به اون خونه بر نمیگردم. گیتی تو برای من نمیتونی قسم تو بشکنی؟ برای خوشحالی من مگه قانون اون خونه شکست؟ پس من چرا؟ منم دختر همون آدمم نه؟ اینجا اومدنم اصلا برات ارزش نداره نه؟ مراسم عقد منه. خواهر منو تنها دوست صمیمیم باید تو مراسم عقدم باشه. اصلا تو دلت برام نمیسوزه؟ نیلا گیتی حتما میاد. الان این مسئولیت شماست. شما حتما گیتی رو بیارین اونجا و خودتونم حتما بیاین. حتما. من نمیام نیلم. و بهادر تو نمیتونی منو مجبور کنی. الان این مسئولیت شماست که گیتی رو به خودتون بیارین. من منتظر هر دوتون هستم. خب دیگه میرم. اینو زنمو برای تو فرستاده. این چیه؟ گیتی به سختی موفق شده. جایزه حقشه. من جایزه نمیخوام. من نمیتونم اینو با خودم ببرم. اگه نمیخوای پس بدش به فقرا. تو داری میری؟ نفیس برای نهار چی میخوری درست کنم؟ همین الان تو هواپیما غذا خوردیم اومدیم. الان گرسنه نیستم. باشه درسته. میتونی بری فضیلت. چشم خانم. خانم با من کار ندارین؟ نه کاری ندارم. ملک سر وقتش اومد؟ آره اومد اما 3-4 روزی مرخصی کرد. این درست بشو نیست. باشه کس دیگه که نیومد؟ نه خانم کسی دیگه ای نیومد. باشه میتونی بری. خانم یه دختره اومده بود که شما رو ببینه. کدوم دختر؟ باهاش یه پسری هم بود و اون خیلی اصرار داشت که شما رو ببینه. کی بود؟ حتما اسمشو بهت گفته دیگه. اسمش یه ذره سخت بود. فراموش کردم خانم. اما آره اونم به هم یه یادداشت داد. توش اسم و آدرس خودشو نوشته بود. باشه بیارش. کی میتونه باشه؟ خانم بگو. اون دختره میگفت که دختر شماست. چی؟ اون یادداشت رو فوراً بیار. به بهانه‌های الکی برای من پول میفرستن. من صدقه‌شون رو نمیخوام. گیتی اونا پدر و مادرتن. به محبتشون نباید شک کنی. دوست داشتن با پول نمیشه بهادر. توی دوست داشتن باید فداکاری هم بکنی. و تو چرا به نیلم گفتی که ما مراسم عقدش میریم؟ من که اونجا نمیرم. چرا؟ تو چرا اونجا نمیری؟ چون کاری که اونا با هم میکردن
نمیتونم فراموش کنم. تو همشونو دوست داری، اما قبول نمی کنی. الان خودت اینو گفتی که توی دوست داشتن باید فداکاری کنی. پس این غرور و لجبازی تو فدا کن و بعدش برو اونجا. نه، من نمیتونم همچین کاری کنم. کاری که خودت نمیتونی بکنی و از بقیه هم نباید انتظار داشته باشی گیتی. اگه به فکر بقیه نیستی، حداقل به فکر نیلم باش. ببین اون با چه هیجان و علاقه‌ای تو رو به جشن عقدش دعوت کرده. تو باید بری. بهش فکر میکنم. میدونم تو فکرتو کردی. پس برای عقدش حاضر باش. تو با من میایی مگه نه؟ من تو رو میرسونم و بر میگردم. نه خیر، تو هم با من میایی. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که همزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا همزه شروع میشه. کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. پس این خان چرا نیومد؟ من فکر کنم اون برگه یادداشت رو گم کرده. این ممکن نیست. اون آدم با مسئولیتیه. گمش نمیکنه. اگه واقعا اون گیتی بوده باشه چی؟ چطور آخه بعد سالها تونسته بیادی اینجا؟ پیداش کردی؟ بله پیداش کردم. بده. خدای من. نفیس نگاه کن. گیتی بوده. گیتی اومده منو ببینه. نفیس بعد سالها دخترم اومده بود اینجا که منو ببینه و از شانس بد من توی این خونه نبودم. بیا اینجا بیا. نفیس گیتی اومده بوده. من چرا رفتم سفر؟ باید اینجا میموندم. اون وقت دخترم اینجوری با ناامیدی از اینجا نمیرفت. اون بعد سالها اومده بود که منو ببینه و با چه حسرت و علاقه اومده بوده که مادرشو ببینه. نفیس باشه خودتو ناراحت نکن. ببین رفتن ما الزامی بود واسه همین رفتیم. و اینو ببین اون آدرسش هم نوشته. تو خودت میتونی بری ببینیش. آره تو راست میگی. من خودم میتونم برم و اونو ببینم. پس به راننده بگو ماشینو حاضر کنه. اول به حرفم گوش بده. تو همین الان از یه سفر طولانی برگشتی. من نمیخوام که الان دوباره سفر بری لطفا. اما نفیس من الان میخوام برم ببینمش. میدونم تو چی میخوای. الان من به هیچ وجه نمیتونم سلامتی تو رو به خطر بندازم. چند روزی استراحت کن. خودم بهت قول میدم که من خودم مقدمات سفرتو برای حیدرآباد فراهم میکنم. باشه؟ نفیس لطفاً بشین بیا. اونجا خوشحال به نظر می رسید. خوشحال که به نظر نمی رسید. اما شاید با شرایطی که داره کنار اومده باشه. زندگی هم خیلی بازی عجیبی با بچم کرد. اینجا یه زندگی پرحسرت گذروند و اونجا هم داره با شرایط کنار میاد. اما زنمو مامان همیشه اینو به هم میگه که دخترها باید با شرایطشون کنار بیان.
مامانت کاملا درست میگه. اول جهانارا کنار اومد، بعد من کنار اومدم و الان هم بچم کنار میاد. حتما خیلی دلتنگشین، نه؟ من هر لحظه دلتنگشم. فقط وقتی اونو دنبال تاکسی و اتوبوس با اون حال دیدم خیلی دلم براش سوخت. سبک زندگی اونا با سبک زندگی ما خیلی تفاوت داره. بهادر و خانواده‌اش با گیتی چه رفتاری دارن؟ همشون رو نتونستم ببینم. فقط داداش بهادر و خواهر کوچیکشو دیدم. ظاهراً که رفتار خیلی خوبی داشتن. گیتی جشن عقدت میاد مگه نه؟ گیتی میاد. داداش بهادر به هم قول داد که اونو حتما میاره. خدا رو شکر که رفت. وقتی میاد ساعتها میشینه، این کار نمیخواد بره. این چیه؟ کارت عروسی نرگسه. تو مدرسه 2 سال از من پایین تر بود، حالا داره ازدواج میکنه. فقط من موندم. شما چرا با خاله جون حرف نمیزنی؟ دختر تو دیوونه شدی؟ بابا و داداشت کاملا مخالفن. میخوای اونا رو عصبانی کنم؟ مامان اینا همش تقصیر گیتیه. دختر بهادر رو پر کرده، خودش که ازدواج کرد و راحت شد الان داره جلوی پای من سنگ میندازه. باشه بس کن، ساکت شو دیگه. من و بهادر هیچ علاقه‌ای نداریم مانع ازدواجت بشی. اون پسر لیاقت تو رو نداری. اون فریبکار و حیله‌گره. در واقع تویی که فریبکار و حیله‌گری. لذت میبری که پشت سر جمشید حرف بزنی؟ ولش کنین، چتون شده؟ اینو بگو که کی عروسی و کیا رو دعوت کرده؟ فقط من و تو دعوتیم. پس فردا عروسیه. چی؟ آقا من نمیتونم برم. من اصلا لباس خوب ندارم که توی عروسی بپوشم. من نمیرم. تو میتونی بری. خدایا توبه از دست این دختره عجول. از کجا میدونی؟ شاید داداش تو گیتی راست میگن. شاید جمشید یه ریگی به کفششه. خوبه دیگه. شما الان حرفاشو قبول کردین. جمشید همچین آدمی نیست مامان، نیست. خدایا توبه. بله زن داداش. رافع بیا اینجا. چشم زن داداش. اگه میخوای عروسی بری میتونی لباس منو بپوشی. زن داداش اما لباسای شما که خیلی گرونن. خب که چی؟ بشین من بهت نشون میدم. این یکی چطوره؟ این سبزه؟ آره. این خیلی بهت میاد. بهم میاد؟ کاملا هم اندازته. به به چه لباسی. آره زن داداش گیتی داد. من خیلی اصرار کردم که این لباس گرون رو بهم نده اما اون قبول نکرد. گفت اگه تو بپوشی من خوشحال میشم. قلب بزرگی داره. کافیه بریم دیگه، داره دیرمون میشه. باشه درسته.
مشکل چیه؟ چرا اخمویی؟ همینجوری. حالت که خوبه مگه نه؟ من میخوام برم حیدرآباد. سالها از دخترم دور موندم و الان نمیتونم صبر کنم. اون تا اینجا به خاطر من اومد. حتما یه دلیل خیلی بزرگی داشته که اومده. ببین من نمیتونم ناراحت ببینمت. اینو خودت میدونی. من فقط میخوام که نتایج آزمایشت در بیاد. روزی که نتایجت اومد اون وقت برو حیدرآباد. نفیس من خوبم. من هیچ طوریم نیست. انشالله که خوبی. خدا بخواد همیشه هم خوب میمونی. من فقط میخوام خیالم راحت باشه. لطفا. کیه؟ ماییم. شما برگشتی؟ این چه شده؟ جمشیدو با یه دختر دیگه دید. چی؟ اما هنوزم باورش نمیشه. من برم با رنا حرف بزنم. ولش کن زنده داشت. اون الان خیلی عصبانیه. باشه بریم. بله الو. تو کجایی؟ خونه. خونه ای؟ به من دروغ نگو. الان دیدم با یه دختر سوار موتور بودی. دختر؟ کی؟ آره دختر. همونی که پشت سرت نشسته بود. دوتاتونم خیلی صمیمی به نظر می رسیدین. آها. خب اون آشنامه دیگه. سالاست با هم زندگی میکنیم. ببین جمشید من خیلی عصبانیم. اون عوضی کیه؟ این چه حرفی میزنی دختر؟ تو خواهر شوهر آینده تو عوضی میگیری؟ منظورت چیه؟ نارین با هم بود دیگه. کی میخواست باشه؟ نارین؟ ولی اصلا شبیه نارین نبود. ای بابا من چطور باید اطمینان بدم که اون نارین بوده؟ جشن تولد دوستش بود. منم بردم رسوندمش. اون شاید آرایش کرده بود. آره آرایش کرده بود. بس همین تو نتونستی درست بشناسیش. آره شاید. خب گوش کن من یه ساعت دیگه با تماس بگیرم. باشه منتظرم. باشه خداحافظ. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی. باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. ظفر حرفمو گوش کن. بگو مامان. امروز خیلی حواستو جمع کن. برای چی؟ امروز خیلی حواستو جمع کن. آخه امروز بهادر و گیتی میخوان بیان اینجا. شما از کجا میدونید اون دوتا میان؟ خب میدونم دیگه. امروز باید بهادر رو انقدر تحقیر کنی که اون دیگه حتی به این خونه نیم نگاه هم نندازه. شما نگران نباشید. یه جوری به حسابشون برسم که یادشون نره. گوش کن. یه چیز دیگه هم حواست باشه. هر کاری که میکنی جلوی اقبال هیچ کار نکن. بالاخره اون دختر اقباله. فهمیدم. زن داداش براتون چایی آوردم. دارین برای جشن عقد نیلم حاضر میشین؟
نمیدونم چی بپوشم. یه رنگ شاد بپوشین زنده داشت، دارین میرین عروسی. آره، اما دلم نمیخواد از این رنگا بپوشم. به هیچ وجه. شما یه رنگ روشن میپوشید چون دارین میرین عروسی. و میدونین داداش بهادر لباس رنگ روشن رو دوست داره؟ اما اگر نداریم زن داداش، شما دارین میرین عروسی، یه لباس عالی بپوشین. امروز هم آرایش میکنید و موهاتون رو قشنگ درست میکنین. باشه؟ اینو بذارین، اصلا قشنگ نیست. مهمونا اومدن؟ چند نفری اومدن. خانواده دامادم تا نیم ساعت دیگه میان. کیا اومدن؟ فعلا چند تا دوست نیلم و دوستتون ارباب اومدن. بقیه هم احتمالاً تو راهن. دیگه کیا اومدن؟ در مورد کی دارین حرف میزنین؟ گیتی هنوز نیومده. راستش منظورم جناب وزیر بود. هر وقت گیتی اومد اول از همه به شما خبر میدم. فعلا باید برم پیش نیلم. من خوب به نظر میرسم؟ فقط خوب؟ خیلی خوبی. رافع اصرار کرد، برای همین من اینجوری حاضر شدم. عالیه. بالاخره به حرف یکی گوش کردی. خب دیگه تو برو، من اینجا منتظرت میمونم. یعنی چی؟ تو با من نمیای داخل؟ نه گیتی، من فکر میکنم که بهتره باهات داخل نیام. نه خیر، اینجوری نمیشه. بهت گفتم دیگه، تو برو، من اینجا منتظرت میمونم. نه خیر، من با تو اومدم و با تو هم میرم داخل. تصمیم گرفته شد. بیا. هیچی نیست، بریم. گفتم که نگران نباش. خب هیچی نیست. سلام. بیا. شما نمیتونید برید داخل. چرا؟ چرا اون نمیتونه بره؟ چون ایشونو کسی اینجا دعوت نکرده. اما نیلم که دایی جان تأکید کردن که بهادر نمیتونه بیاد. تو برو گیتی، منم فقط خواستم برسونمت. من بدون تو نمیرم بهادر. گیتی من گفتم که واقعا باید ازت یاد گرفت که چطور زنتو وسیله کردی وارد خانواده پولداری شدی. منو بهادر رو خود بابام دعوت کرده، فهمیدی؟ آره دعوت کرده، اما به خاطر نشکستن دل نیلم بوده. آخه اون نمیدونست که تو با وجود اون ادعاهای بزرگ بازم سرتو پایین میندازی و میای، اونم با این شوهر دوزاریت. اینجا چه خبره؟ چیزی نیست، داشتم میگفتم نمیتونه بره داخل. اصرار داشت که بهادرم باهاش بیاد. داشتم میگفتم آبروی خودتو که بردی، پس حداقل آبروی ما رو حفظ کن. مردم چی فکر میکنن وقتی تو و بهادر رو با هم ببینن؟ راستش ظفر درست میگه. اقبال اصلا راضی نبود که تو بیای. ببین بهادر. سلام علیکم. علیک سلام. بهتره که از اینجا بری. مهمونا دارن میان و نمیخوام نمایشی برپا بشه. و گیتی تو میتونی بری نیلمو ببینی. من وقتی میرم که بهادرم با من بیاد، وگرنه نمیرم داخل. و این احترام الکی و جلال و جبروت مزخرفتون خیلی زیاد شد. به بابام بگین اگه میخواین گیتی رو ببینیم پس باید بهادرم کنارش ببینی.
بریم بهادر. من نباید می اومدم اینجا. قسم خورده بودم که پامو توی این خونه نمیذارم بهادر. اما به خاطر حرفای تو و نیلم من الان اینجا اومدم. و بابام اگه میخواست با هم اینطوری رفتار کنه باز برای چی منو دعوت کرد؟ من از خودم عصبانی هستم، از تو هم همینطور. اما من خیلی خوشحالم، هم از خودم هم از تو. تو چت شده بهادر؟ اصلا عقلت سر جاشه؟ ندیدی اونا چطوری ما رو تحقیر کردن؟ خیلی تحقیر شدیم، ولی طوری که تو برام احترام قائل شدی گیتی، در مقابلش همه ی احساس حقارتم تموم شد. خوشم اومد. تو دیوونه شدی. بریم.